سلام به رفقای همیشه همراهم. شب هرچی ببریم 180 امشب رو از یکی از گرونترین شهرک‌های تهران که همیشه پاتوق تفریح و خوشگذرونی و دور همی جووناست شروع می‌کنیم، یعنی شهرک قند. جایی که اجراهای خیابونیش حال و هوای خاصی بهش داده. در ادامه شب میریم به لوکسترین و پر سر و صدا ترین محله کرج، یعنی عظیمیه. بین بچه های کرج تو مرکز خریدای معروف و خیابونای پر جنب و جوش میگردیم و این روزهای ایران رو با هم میبینیم. وقتی تو این محله ها قدم میزنیم، چیزی که خیلی توجه آدم رو جلب میکنه اینه که انگار گرونی و تورم خیلی روی مردمش تاثیر نذاشته، در حالی که 80% جامعه زیر فشارن و فقط برای قدم زدن میان و قدرت خرید خیلی کم شده. دل برزی رو شد با تمام سادگی تو حرف تو داری میگی تو میگی عاشقت میمونم میگم عشق آخری تو حرف تو داری میگی تو میدونم حالم این روزا با ترسم هست آخه هر کی رسید دل ساده من رو شکست قول بده که تو اصلیشم ندی واسه من دیگه عاشقی جاده یک طرف است میمیرم بری آخرین دفعه است آره بازه تو قفص شدم بی نفس شدم دیگه تنها شدم توی دنیا بدون خودم راستشو بگو این یه بازیه نکنه غم و حرفای تو مثل حرف همه سان سازیه این یه بازیه بی هوا نوازشم کن عشق و قصه هامو کم کن با نگاه بی قرارت باز دوباره عشقم کن عشق و قصه هامو کم کن قلب من باغونه داره حرف عاشقونه داره راه دیگه اینو داره غیر از این نزداره سرشونه حد بذاره خودمو تو گول نمیشه بزنم با پاریدی از سرم یه ذرم افتاده دوباره باز تو سرم بیام ببینمت تو رو خودمو که گول نمیشه بزنم به پاریدی از سرم یه ذرم افتاده دوباره باز تو سرم بیام ببینمت تو رو. راستی اگه دوست دارید از محله یا خیابونی که براتون پرخاطر است یا خیلی وقت ندیدیم ویدیو بگیرم، حتما تو کامنت ها بنویسین، چون همه تلاشم اینه ویدیوهای آماده کنم که از دیدنش خوشتون بیاد و ممنون میشم که شما هم با یه لایک و کامنت و سابسکرایب ازم حمایت کنید و همراه هم باشین. نمای چی نگرم
های ظرفی داریم و 100 تومن. خانمای محترم امشب هرچی ببریم 180
خوشحال میکنه. Or